سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. امروزه برخی از مردان مبتلا به بزرگی غده پروستات هیپوپلازی خوشخیم پروستات که بی اختیاری ادرار، ترشح غیر ارادی ادرار رو در زندگی خودشون تجربه میکنند و این بی اختیاری ادرار بعضی مواقع میتونه به مثانه بیش فعال و یا تغییرات عملکرد مثانه ناشی از آن مربوط باشه. به طور معمول زمانی که مثانه تا حدی پر می شود، مغز سیگنال می فرستد و دستور تخلیه را به مثانه می دهد و فرد آماده تخلیه ادرار می شود. در واقع یک هشدار به بدن می باشد. بعد از تصمیم برای تخلیه ادرار، دریچه‌ای به نام اسفنکتر ادرار رو باز میکنه تا مثانه تخلیه بشه. مایچه‌های دیواره مثانه به سمت داخلی منقبض میشن تا مثانه پر رو از ادرار خالی کنند. اما در مثانه بیش فعال منقبض می شوند و این بدون هشدار مغزه. در همین حال در شخص بیمار میل شدیدی برای ادرار ایجاد می شود. اگه فردی نتونه ادرار خود رو به دستشویی نگه داره، منجر به نشت ادرار میشه. فوریت برای ادرار کردن یک علامت شایع گزارش شده و در هیپوپلازی خوشخیم پروستات و سرطان پروستات شایع است. در هر دو مورد افزایش غیر طبیعی حجم در غده پروستات وجود داره و چنین افزایشی معمولاً باعث افزایش فشار در حفره لگن هم میشه. در این ناحیه میتوان طرف راست روده و مثانه رو پیدا کرد. طرف راست روده در پشت پروستات و مثانه در بالا و جلوی غده قرار داره. فوریت ادرار در سرطان پروستات معمولاً در نتیجه فشرده شدن مثانه ایجاد میشه. با این حال سرطان پروستات معمولاً به سمت راست روده و نه مثانه شروع به رشد میکنه. بنابراین لزوما یک علامت اولیه نیست. در هیپوپلازی خوشخیم پروستات شایع‌تره، اما انواع و مکانهای خاصی از سرطان پروستات ممکنه باعث فوریت ادرار بشه. سرطان پروستات درست مانند سایر انواع سرطان باعث التهاب و تورم بافت‌های اطراف از جمله مثانه و طرف راست روده میشه. التهاب یک پاسخ فیزیولوژیکی است که برای پاکسازی میکروارگانیسم‌ها و مولکول‌های بیماریزا ایجاد میشه. این شامل یک سری تغییرات در رگ‌های خونی و مخاط و در نهایت باعث درد و سایر علائم میشه. هم سرطان پروستات و هم عفونت‌های ادراری ممکنه همزمان وجود داشته باشند و به احساس درد یا سوزش در هنگام ادرار کمک کنند. با این حال ضروری است که پزشک پس از انجام آزمایش مناسب و معاینه فیزیکی کامل تفاوت را روشن کند. در این میان گیاه خاراگوشت مشتق شده از آرتمیزینین فعالیت ضد سرطانی قابل توجهی رو نسبت به طیف گسترده‌ای از رده‌های سلولی تومور از جمله سرطان پروستات نشان می‌دهد. محققان مطالعه بر گیاه خاراگوشت یک ترکیب قوی ضد مالاریایی است که اخیراً نشان داده شده است که اثرات ضد تکثیری بر تعدادی از انواع سلول‌های سرطانی انسان رو هم داره. اگرچه اطلاعات کمی در مورد مکانیزم‌های مولکولی آن وجود داره، اما درمان پروستات با افسنتین یا خاراگوش میتونه توقف چرخه سلولی کارسیوم غدد لنفاوی پروستات و سلول‌های سرطانی پروستات انسانی که با کاهش سریع سطح پروتئین همراه است رو انجام بده. گزارش محققان نشان می‌دهد که افسنتین یا خاراگوش به شدت فعالیت پروتومور رو مهار میکنه. روی هم رفته خاراگوش نشان می‌دهد که یک رویداد کلیدی در اثرات ضد تکثیر در سلول‌های سرطان پروستات با اختلال در تعاملات پروموتور همراه بوده است. و در رابطه با این موضوع دانشمندان یک دستگاه هومینگ شیمیایی رو به گیاه خاراگوش متصل کردند که دارو رو به طور انتخابی به سلول‌های سرطانی هدف قرار میداد و سلول‌های سالم رو حفظ میکرد. نتایج به صورت آنلاین در 5 اکتبر در مجله کانسر لترز منتشر شد. در این مطالعه محققان ترکیب بر پایه گیاه خاراگوش رو بر روی سلول‌های لوسمی انسانی آزمایش کردند. نتایج اولیه نشان می‌دهد که این ترکیب برای سلول‌های سرطان سینه و پروستات در مردان بسیار مؤثر بوده.
ترکیبی که محققان توسعه دادند 12,000 سلول سرطانی رو برای هر سلول سالم از بین میبره، به این که میتونه اون رو به دارویی با حداقل عوارض جانبی تبدیل کنه. یک داروی سرطان با عوارض جانبی کم که نسبت به داروهای شیمیایی موجود در حال حاضر مؤثرتر خواهد بود، زیرا میتوان آن را به صورت ایمن در مقادیر بالاتر مصرف کرد. گیاه خاراگوش به تنهایی در از بین بردن سلولهای سرطانی نقش موثری داره. تقریباً 100 سلول سرطانی رو به ازای هر سلول سالم از بین برد که تقریباً 10 برابر بهتر از شیمی درمانی‌های فعلی است. برای بهبود این شانس، محققان یک برچسب شیمیایی کوچک به گیاه خاراگوش اضافه کردند که به سیگنال پروتئین آهن مورد نیاز می‌چسبد. سلول سرطانی که از ترکیب سمی موجود در سطح خودش بیخبر است، منتظر میماند تا دستگاه پروتئین مولکول‌های آهن را تحویل دهد و در عین حال آهن پروتئین‌ها و ترکیبات سمی را در خود فرو میبرد. هنگامی که آهن وارد سلول می شود، گیاه خاراگوش واکنش نشان می دهد تا مولکول‌های سمی به نام رادیکال‌های آزاد رو رها کنه. وقتی به اندازه کافی از این رادیکال‌های آزاد جمع می شود، سلول می میرد. گیاه خاراگوش به عنوان یک درمان مفید برای مشکلات کبد و کیسه صفرا هم در نظر گرفته می شود. گیاه خاراگوش حاوی عوامل تلخ قوی معروف به آبسینتین و آنابستنتین که عملکرد دستگاه گوارش و کیسه صفرا رو تحریک میکنه. اعتقاد بر اینه که این گیاه هضم رو تحریک میکنه و اسپازم رو در مجرای روده تسکین میده. چای خاراگوش همچنین به لطف ویتامین های B که به بهبود متابولیسم و سوزاندن چربی های رسوب شده در بدن کمک میکنه، به خوبی از کاهش وزن حمایت میکنند، مشکلات گوارشی رو بهبود میبخشند و همینطور چای خاراگوش برای بهبود مشکلات گوارشی به ویژه در عادی کردن جریان ادرار در افرادی که بزرگی پروستات دارند، ادرار قطره‌ای رو درمان کرده و بسیار تاثیرگذار میباشد. چای خاراگوش یک مدور و مقوی دستگاه گوارشی است. برای تهیه چای خاراگوش 1.5 تا 1 قاشق چایخوری از این گیاه خشک شده رو در هر 6 تا 8 اونس آب ترکیب کنید و به مدت 5 تا 10 دقیقه دم کنید. پس از آن دمنوش آماده مصرف می باشد. همینطور بر اساس یک مطالعه که در سال 2021 انجام شد، گیاه خاراگوش ممکن از طریق تماس با پوست واکنش‌های آلرژی رو در بدن ایجاد بکنه. با این حال بررسی‌های دیگر نشان می‌دهد که این گیاه تنها زمانی سمی است که در طولانی مدت استفاده شود و استفاده کوتاه مدت سمیت کمی را نشان می‌دهد. همچنین به یاد داشته باشید که چای و دمنوش خاراگوش فقط باید زیر نظر یک متخصص مصرف شود. همیشه باید طبق دستور در دوزهای کوچک و به مدت حداکثر 4 هفته مصرف شود. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیو ما رو لایک کنید و همینطور اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت